خیلی دلیریم که بود ناموش که بوست خروشید آمد برسان کوس بیامد که جوید زیران نبرد سر هم نبردن دارد بگیر بشد تیز رهام با خود گیر همی گرد رزمند آمد ابر برآویخت رهام با اشکبوس برآمد زرد و سپه بوق کویوس بران نامور تیر باران گرفت کمانش کمین سواران گرفت جانجوی در زیر پولاد بود بخفتانش بر تیرشان باد بود نبود کارگر تیر بر گبروی از آن تیر سر شد دل جنگ جو به گرز گران دست بردش که بوس زمین آهنین شد سپهر آبنوس برآهیخت رهام گرز گران غمی شد ایز پیکار دست سران چو رهام گشت از کشانی ستوه بپیچید و زور روی شد سوی کوه وقتی که قدرت ضرب دست اشکبوس دید رهام فرار شد و زد به کوه اصلا نتونست مقاومت کنه در مقابل اشکبوس ز قلب سپه اندر آشفت توس بزد اسب کاید بر اشکبوس تمتن برآشفت با توس گفتی که رهام را جام با دست جای به می درمی تیغ بازی کند میان گدان سر فیاضی کند ترا شد کنون روی چون سندروس سواری بود کمتر از اشکبوس توس پهلوان که سردار سپه ایران بود از این نمایشی که دید و رهام روی به سوی کوه شد و فراری شد خیلی بهش برخورد خیلی با غرورش به قول معروف ضربه خورد آشفته شد و خیلی مضطرب و ناراحت اسب از نهیبی زد که بیاند بر اشکبوس به جنگ رستم تهمتن برآشفت با توس گفت که رهام را جام با دست جفت رستم به توس میگه که فرستادن رهام کار درست نبود به جنگ اشکبوس رهام باید جام باده بیاره جلو پهلوانان بگیری که اینا می بخورن سواری همچو اشکبوس کم سواری نیست که یکی مثل رهام درسته پهلوانه به جنگش بره میگه به توس که
تو قلبی سپرا با این بدار من اکنون پیاده کنم کارزار کمان را به زهرای کمان را به زه کرد بازو بکن به بند کمر بر بزد تیر چند وای وای او خروشیده که این مرد رزم آزمایم آورده تامت مرا باز جای این کشانی بخندید و خیره ای بمان انان را گران کرد او را بخوان بدو گفت خندان که نام تو چیست تنه بی سنت را که خواهد گریستای تهمتن چنین داد پاسخ که نام چه پرسی که از این پس نبینی تو کام مرا مادرم نام مرگ تو کرده زمانه مرا پت که ترک تو کرده وای وای کشانی کمون اشک بوسه میخنده به رستم میگه نام تو چیه به طعنه و به رجز رستم هم میگه که نخند مادر من اسم مرا نام مرگ تو کرده اسم من مرگ توست کشانی بدو گفته بی بارگی به کشتن دهی سر بیا که بارگی وای تمتن چنین داد پاسخ بدوی که گیب که بیهوده مرد برخاش پیاده ندیدی که جنگ آورد سر کشانی زیر سنگ آورد به شهر تو شیر و ننگ و پلنگ سواران در آیند عرصه به جنگ همکنون تو را ای نبرد سوار پیاده بیاموزمت کارزار پیاده مرا زان فرستاده توزی که تا اسب بستانم ازش که بوسی وای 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 روزگارم وای کشانی پیاده شودم چو من ز دو روی خندان شوندن چو من آی وای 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 پیاده بعد چون تو 500 سوار بدین روز این گردش کارزار این کشانی بدو گفت با تو سلی نبینم همی جز فسون و مزی وای وای میگو من پیاده برای این فرستاد توست میش میگه تو چرا پیاده به جنگ اومدی اسبت کو یراقت کو میگه مرا توست برای این پیاده فرستاد که اسب از تو بستانم 300-500 سوار مثل تو هم در مقابل من هیچ نیست اشکبوس میگه تو مزیح داری میکنی داری جوک میگی داری مزحکه میکنی میخندی تو چیزی بارت نیست آخه بدوی گفت رستم که تیر کمان ببین تا مکنون سراری زمان آی وای وای
بس به گران مایه دید کمان را بزه کردن در کشید یکی تیر زد بر سر اسبوی که اسب اندر آمد زبالا بروی بخندید رستم به آواز گفت که بنشین به پیشه گران مایه جفت ای داد سزد گر بگیری سرش در کنار زمانی بر آسای از کارزار وای وای. وقتی که رستم ناز کشانی را به اسبش دید یه تیری رون تو عرض کنم خدمتون کمون و چنان تیری بزد به سینه اسبش که سوار از بالا به روی زمین پیاده شد. رستم گفت که بخنده که حالا به پیش جفت گرانمایت بنشین. اینجا بهش شوک میپرونه و عرض کنم مزه میکنه. میگه الان سزاست که سر اسب تا در کنار بگیری تا یه زمان کوچولویی از کارزار بیاسایی به بهانه اینی که اسب تا بغل میکنی سرشون. کمان رای بزی کرده زودش که بوس تنی لرزان و رخصد روز برستم برانگه ببارید تیر تم بدو گفت بر خیر همی رنجه دارید تن خیش را دو بازوی جان بدندیش را آخی تن به بنده کمر برد چنگ گزین کرد یک چوب تیر قدنگ یکی